یه تصادف فقط چند ثانیه طول کشید، اما چیزی که بعد از اون وارد زندگی اونها شد نزدیک 7 سال با اونا موند. نه وظیفه‌شون بود، نه کسی از اونا خواسته بود مسئولیتش رو قبول کنن. اگه همون اول میگفتن این مشکل ما نیست، احتمالاً هیچ کسی هم سرزنششون نمیکرد. اما نگفتن. سالها بعد وقتی من وارد خونه دونا و راجر شدم، نتیجه اون تصمیم هنوز اونجا بود و اولین بار که دیدمش حتی نتونستم تشخیص بدم چی هست. فضای جداگونه‌ای برای خودش داشت. سرش به یه طرف افتاده بود، حرکتش هم عجیب بود. وقتی میخواست حرکت کنه بیشتر دور خودش میچرخید. من واقعا نمیفهمیدم دارم به چی نگاه میکنم. فکر کنم حتی پرسیدم این چیه. اما خیلی زود چیزی بیشتر از ظاهرش توجه منو جلب کرد. اونم رفتار راجر با اون بود. میدیدم میره سراغش، بغلش میکنه، نازش میکنه، باهاش حرف میزنه، براش غذای مخصوص میاره و آروم آروم بهش غذا میده. غذای کودک، همون شیشه های کوچولوی یک پوره سبزیجات. بعد فهمیدم برای خودش ذائقه هم داره. مثلا پوره مارچوبه رو خیلی دوست داشت. سبزی تازه، گیشنیز، فلفل دلمه‌ای، هویج، مخصوصا برش‌های کوچیک سیب رو. جاش باید مرتب تمیز میشد، چون به خاطر وضعیت جسمیش نمیتونست مثل یه حیوان سالم زندگی کنه و من هر روز میدیدم که این مراقبت دوباره تکرار میشه. من برای این رفتار یه توضیح ساده پیدا کرده بودم. فکر میکردم حتما سالهاست که باهاش زندگی میکنن، حتما کلی خاطره باهاش دارن. شاید حیوان خونگیشون بوده، بعد مریض یا معلول شده و حالا دلشون نمیاد رهاش کنن. برای من قابل فهم بود. حیوانایی که زندگی میکنیم دوستشون داریم، ازش محبت میبینیم، بهش وابسته میشیم. بعد اگه مریض بشه ازش مراقبت میکنیم. اما چیزی که بعدها فهمیدم تمام این توضیح رو به هم زد. اونها قبل از اون اتفاق اصلا ریتا رو نمیشناختن. اسمش ریتا بود. ریتا یه خرگوش وحشی بود. داستانش سال 2019 وسط یه خیابون شروع شد. یه روز وقتی داشت از خیابون رد میشد به عقب ماشین پسر دونا برخورد کرد. پسر دونا بلافاصله ایستاد. ریتا وسط خیابون افتاده بود و خونریزی داشت. میتونست بره اما نتونست. یه حیوان زخمی رو همونجا رها کنه تا بمیره. بردش خونه. حتی فکر میکرد احتمالاً تا صبح زنده نمیمونه. اما صبح شد و ریتا هنوز زنده بود. چند روز بهش غذا داد، اما خودش هم نمیدونست چطوری باید از یه خرگوش وحشی به شدت آسیب دیده مراقبت کنه. سعی کرد کسی رو پیدا کنه که ریتا رو تحویل بگیره. یه آدم، یه مرکز نجات حیوونا، هر جایی که بلد باشن باهاش چجوری رفتار کنن. هیچ کس قبولش نکرد. بالاخره ریتا رو برد پیش دونا و راجر. اونا هم بلد نبودن از یه خرگوش وحشی با این وضعیت مراقبت کنن. این حیوان رو انتخاب نکرده بودن. برای آوردنش به خونه برنامه‌ای نداشتن و نمیدونستن این مسئولیت قراره چقدر طول بکشه. فقط یه چیزی رو میدونستن، نمیخواستن بذارن بمیره. احتمالاً بر اثر همون تصادف ریتا دچار آسیب شدید مغزی شده بود. سرش همیشه به یه طرف خم بود و نمیتونست مثل خرگوشای سالم حرکت کنه. بیشتر دور خودش میچرخید. بنابراین به مراقبت زیادی احتیاج داشت. حالا تازه داشتم میفهمیدم چیزی که من تو خونه دونا و راجر دیده بودم نتیجه چند روز احساساتی شدن برای یه حیوان زخمی نبود. چند هفته هم نبود. چند ماه هم نبود. نزدیک 7 سال بود. نزدیک 7 سال برای موجودی که یک روز قبل از اون تصادف حتی وجودش رو هم نمیدانستن. بود که این داستان برای من از داستان یه خرگوش فراتر میره. چون میتونم اینجا یک جمله خیلی قشنگ بگم: اگه منم جای دونا و راجر بودم همین کار رو میکردم. ولی فکر نمی کنم میکردم. واقعا میگم. شاید کمکش میکردم، شاید چند روز ازش مراقبت میکردم، شاید تمام تلاشم رو میکردم که کسی رو پیدا کنم که تحویلش بگیره. اما اگه هیچ کس قبولش نمیکرد، آیا حاضر بودم این مسئولیت رو خودم بپذیرم؟ بدون اینکه بدونم یه هفته طول میکشه، 1 ماه، 1 سال یا نزدیک 7 سال. نمیدونم. شاید دقیقاً به همین دلیل بود که رفتار دونا و راجر انقدر برای من عجیب بود.
من همیشه فکر میکردم محبت به یه حیوان بخشی از انگیزه مراقبت از اون رو هم به ما برمیگردونه. یه سگ دمش رو برامون تکون میده، یه گربه خودش رو بهمون میماله، خورخور میکنه، کنارمون میخوابه. ما از اون رابطه یه چیزی دریافت میکنیم، دوستش داریم، بهش وابسته میشیم. برای همین وقتی نیازمون داره مراقبت کردن ازش قابل فهمه. اما ریتا در ابتدا هیچ کدوم از اینا نبود. نه خاطره‌ای وجود داشت، نه دلبستگی، نه رابطه‌ای. فقط یه موجود زخمی بود که سر راه زندگیشون قرار گرفته بود و اونا میتونستن بگن مسئولیتش با من نیست، اما نگفتن. شاید بعضی از شکل‌های انسانیت دقیقاً همینجا خودشون رو نشون میدن، وقتی هیچ کس از تو انتظار نداره کاری بکنی اما تو انجامش میدی. سالها از آخرین باری که من ریتا رو دیده بودم گذشته بود. تا چند هفته پیش داشتم فیسبوک رو نگاه میکردم که پستی از دونا دیدم. اولین جملهش این بود: Today Rita Rabbit dead. ریتا مرده بود. من شروع کردم به خوندن. دونا نوشته بود اولین عکسی که از ریتا داره مربوط به 30 سپتامبر 2019 و خودش هم باورش نمیشد که ریتا تقریبا 7 سال با اونا زندگی کرده. بعد از غذاهایی نوشته بود که دوست داشت، از پوره مارچوبه که مورد علاقش بود، از سبزیجات تازه، از برش‌های باریک و نازک سیب، همون چیزایی که سالها قبل خودم دیده بودم براش آماده می‌کردن. اما بعد رسیدم به آخرین صبح ریتا. دونا ساعت 5:30 صبح بهش غذا داده بود و ریتا خوب غذا خورده بود، اما کمی بعد متوجه شدن حالش خوب نیست. صورتش داخل باقی مونده غذاش افتاده بود. بیرونش آوردن، صورتش رو شستن، پاها و بدنش رو تمیز کردن، دوباره گذاشتنش توی جاش. دونا چند بار رفت بهش سر زد، نوازشش کرد. بار سوم که برگشت ریتا مرده بود. گوشی که قرار بود شاید حتی اولین شب رو زنده نمونه، نزدیک 7 سال زندگی کرده بود. از خوندن اون پست دوباره به همون چیزی فکر کردم که سالها قبل در خونه دونا و راجر دیده بودم و هنوز هم نمیدونم اسم دقیقش چیه. مهربونی؟ مسئولیت پذیری؟ شفقت؟ شاید همشون. اما چیزی رو میدونم، این بار نمیخوام برای شما جواب بسازم، میخوام سوال کنم. اگه اون روز ریتا جلوی زندگی شما قرار گرفته بود، اگه هیچ کس حاضر نبود تحویلش بگیره، اگه نمیدونستین این مسئولیت 1 هفته طول میکشه یا 7 سال، شما چه کار میکردین؟ من جواب قشنگ نمیدم. جواب واقعی من اینه که من فکر نمی کنم میتونستم کاری رو که دونا و راجر کردن انجام بدم. حالا جواب واقعی شما چیه؟ واقعا دوست دارم این بار داستانهای شما رو هم در کامنت ها بخونم.